در ترکیه دو روزنامه نگار که به افشای اسرار دولتی متهم شده بودند از زندان آزاد شدند. دادگاه قانون اساسی رأی داده بازداشت آنها نقض حقوق شهروندیشان بوده. سردبیر روزنامه جمهوریت و یک روزنامه نگار دیگر حدود 3 ماه پیش تصاویر منتشر کرده بودند که نشان میداد سازمان اطلاعاتی ترکیه برای شبه نظامیان مخالف دولت سوریه اسلحه میفرستد. مهرزاد کهنروز گزارش میدهد. آزادی دو روزنامه‌نگار زندانی در ترکیه پس از 3 ماه. این دو از روزنامه سکولار و چپگرای جمهوریت مدعی شده بودند که دولت ترکیه برای داعش سلاح می‌رساند. دولت با رد این اتهام‌ها روزنامه‌نگاران را به افشای اسرار حکومتی متهم کرد، اما عالی‌ترین مرجع قضایی ترکیه حکم داد که حقوق این دو روزنامه‌نگار نقض شده است. فکر میکنم این یک تصمیم تاریخیه. رأی دادگاه قانون اساسی زمینه ساز آزادی مطبوعات و آزادی بیانه. نهادی که وابسته به کاخ ریاست جمهوری نیست تصمیم بزرگی گرفته که راه رو برای فعالیت روزنامه نگاری رسانه هایی هموار میکنه که وابسته به حکومت نیستن. هزینه که ما پرداخته ایم در مقابل هزینه که روزنامه نگاران دیگر در ترکیه میپردازند هیچ است. بیش از 30 روزنامه‌نگار در ترکیه پشت میله‌های زندانند. ترکیه در آمار سازمان روزنامه‌نگاران بدون مرز و در میان 180 کشور رتبه 149 را دارد. نماینده دفتر آنکارای روزنامه جمهوریت، نفر دومی که دیشب آزاد شد، میگوید باید بیشتر به فکر روزنامه نگاران زندانی در ترکیه بود. ما آزاد شدیم، اما این به آن معنی نیست که مسئله سایر روزنامه نگاران بازداشت شده پایان یافته. دوستان ما هنوز پشت میله های زندانند. باید از همین حالا اتحاد خود را حفظ کنیم و در مقابل فشارها علیه مطبوعات بایستیم. این دو روزنامه نگار آزاد شدند و روز محاکمه آنها 1 ماه دیگر است، اما حکم دادگاه قانون اساسی میتواند تأثیر عمده‌ای بر روند محاکمه داشته باشد. سخنگوی ریاست جمهوری ترکیه هم گفته حکم دادگاه قانون اساسی به مثابه تبرئه این دو روزنامه نگار نیست. برای کشوری که سیاست خارجیش در رابطه با سوریه و گروه های درگیر آنجا پیوسته زیر تیغ انتقاد دوست و دشمن است، اتهام دو روزنامه نگار ترک به نظر خیلی ها در ترکیه سنگین آمده.